باز آمدن آن شاعر بعد چند سال به امید همان سله و هزار دینار فرمودن بر قاعده خیش و گفتن وزیر نو هم حسن نام شاه را که این سخت بسیار است و ما را خرج هاست و خزینه خالی است و من او را به ده یک آن خوشنود کنم. بعد سالی چند بهر رزق و کشت، شاعر از فقر و عوض محتاج گشت. گفت وقت فقر و تنگی دو دست، جستجوی آزموده بهتر است. درگهی را که آزمودم در کرم، حاجت نو را بدان جانب برم. معنی الله گفت آن سیبویه، یولهون فی الهوائج هم لدیه. گفت الهنا فی هوائجنا الیک، والتمسناها وجدناها لدیک. صد هزاران عاقلن در وقت درد، جمله لالان پیش آن دیان فرد. هیچ دیوانه فلیوی این کند، بر بخیلی عاجزی کدیه تند. گر ندیدندی هزاران بار بیش، عاقلان که جان کشیدندیش پیش. بلکه جمله ماهیان در موجها، جمله پرندگان بر اوجها، پیل و گرگ و حیدر اشکار نیز، اژدهای زفت و مور و مار نیز، بلکه خاک و باد و آب و هر شرار، مایه زو یابند هم دی هم بهار. هر دمش لابه کند این آسمان، که فرو مگذارم ای حق یک زمان. استن من اسمت و حفظ تو است، جمله مطفی یمین آن دو دست. وین زمین گوید که دارم برقرار، ای که بر آبم تو کردستی سوار. جملگان کیسه از او بردوختند، دادن حاجت از او آموختند. هر نبی زو برآورده برات، استعینوا منه صبرا او صلات. هین از او خواهید نه از غیر او، آب در یم جو مجو در خشک جو. ور بخواهی از دگر هم او دهد، بر کف میلش سخا هم او نهد. آن که معرض راز زر قانون کند، آن که معرض راز زر قارون کند. رو به دو آری به طاعت چون کند، بار دیگر شاعر از سودای داد، روی سوی آن شه محسن نهاد. هدیه شاعر چه باشد شعر نو، پیش محسن آورد و بنهد گرو. محسنان با صد عطا و جود و بر، زر نهاده شاعران را منتظر. پیششان شعری به از صد تنگ شعر، پیششان شعری به از صد تنگ شعر. خاصه شاعر کو گوهر آرد ز قعر، آدمی اول حریص نان بود. زان که قوت و نان ستون جان بود. سوی کسب و سوی قصب و صد حیل، جان نهاده بر کف از حرص و عمل. چون به نادر گشت مستغنی زنان، عاشق نام است و مدح شاعران. تا که اصل و فصل او را بردهند، در بیان فضل او منبر نهند. تا که کر و فر و زر بخشی او، همچو انبر بودهد در گفتگو. خلق ما بر صورت خود کرد حق، وصف ما از وصف او گیرد سبق.
چون که آن خلاق شکر و همجوست، آدمی را مدجویی نیز خوست، خاصه مرد حق که در فضل از چست، پر شود زنباد چون خیک درست، ور نباشد اهل زنباد دروغ، خیک بدریده از کی گیرد فروغ. این مثل از خود نگفتم ای رفیق، سرسری مشنو چو اهلی و مفیق، این پیامبر گفت چون بشنید قدح، که چرا فربه شود احمد به مدح. رفت شاعر پیش آن شاه و ببرد، شعر اندر شکر احسان کان نمرد، محسنان مردند و احسانها بماند، ای خنک آن را که این مرکب براند، ظالمان مردند و ماند آن ظلم ها، وای جانی کو کند مکر و دها. گفت پیغامبر خنک آن را که او، شد ز دنیا ماند از او فعل نکو. مرد محسن لیک احسانش نمرد، نزد یزدان دین و احسان نیز خورد. وای آنکو مرد و عصیانش نمود، تا نپنداری به مرگ او جان ببرد، تا نپنداری به مرگ او جان ببرد. این رها کن زان که شاعر برگذر، وامدار است و قوی محتاج زر. برد شاعر شعر سوی شهریار، بر امید بخشش و احسان پار. نازنین شعری پر از در درست، بر امید و بوی اکرام نخست. شاه هم بر خوی خود گفتش هزار، چون چنین بود عادت آن شهریار. لیک این باران وزیر پرز جود، بر براق عز دنیا رفته بود. بر مقام او وزیر نو رئیس، گشته لیکن سخت بی رحم و خسیس. گفت ای شه خرج ها داریم ما، شاعری را نبود این بخشش جزا. من به ربع عشر این ای مختنم، مرد شاعر را خوش و راضی کنم. خلق گفتندش که او از پیش دست، 10,000 زیندلاور برده است. بعد شکر کلک خواهی چون کند، بعد سلطانی گداوی چون کند. گفت بفشارم ورا اندر فشار، تا شود زار و نزار از انتظار. آنگه هر خاکش دهم از راه من، در رو باید همچو گلبرگ از چمن. این به من بگذار کستادم در این، گر تقاضاگر بود هر آتشین. از ثریا گر بپرد تا سرا، نرم گردد چون ببیند او مرا. گفت سلطانش برو فرمان تو راست، لیک شادش کن که نیکوگوی ماست. گفت او را و 200 امید لیس، تو به من بگذار این بر من نویس. پس فکندش صاحب اندر انتظار، شد زمستان و دی و آمد بهار. شاعر اندر انتظارش پیر شد، پس زبون این غم و تدبیر شد. گفت اگر زر نه که دشنامم دهی، تا رهت جانم تو را باشد رهی. انتظارم کشت باری گو برو، تا رهت این جان مسکین از گرو. بعد از آنش داد ربع عشر آن، ماند شاعر اندر اندیشه گران. کانچنان نقد و چنان بسیار بود، این که دیرش گفت دسته خار بود. پس بگفتندش که آن دستور راد، رفت از دنیا خدا مزد دهاد.
که مضاعف زو همی شد آن عطا، کم همی افتاد بخشش را خطا. این زمان او رفت و احسان را ببرد، او نمرد الحق بلی احسان بمرد. رفت از ما صاحب راد و رشید، صاحب سلاخ درویشان رسید. رو بگیر این را و زینجا شب گریز، تا نگیرد با تو این صاحب ستیز. ما به صد حیلت از او این هدیه را، بستدیم ای بی خبر از جهد ما. رو به ایشان کرد و گفت ای مشفقان، از کجا آمد بگویید این اوان؟ چیست نام این وزیر جام کن؟ قوم گفتندش که نامش هم حسن. گفت یارب نام آن و نام این، چون یکی آمد دریغ ای رب بدین. آن حسن نامی که از یک کلک او، صد وزیر و صاحب آبیت جود خو. این حسن که از ریش زشت این حسن، می توان بافید ای جان صد رسن. برچونین صاحب چو شه اسقا کند، شاه و ملکش را ابد رسوا کند.